شده تا حالا به این موضوع فکر کنید که چطوری داشتن یه شخصیت مثبت و تاثیرگذار میتونه روی زندگی و موفقیت نقش داشته باشه؟ یا اینکه چجوری عادت و طرز فکرمون میتونن روی شخصیتمون، روی موفقیت یا حتی روی روابطمون اثر بذارن؟ من شبنم هستم. به کانال من خوش اومدید. اگر الان دارید این ویدیو رو میبینید، معلومه به رشد شخصی خودتون خیلی اهمیت میدید. پس لطفاً کانال منو سابسکرایب کنید و دکمه زنگوله رو بزنید تا بقیه ویدیوها رو از دست ندید. ممنونم که همراه منید. همونطوری که بهتون گفتم، در واقع داشتن یه شخصیت مثبت علاوه بر اینکه تاثیر عمیقی روی زندگی و روابطمون میذاره، میتونه تاثیر زیادی روی موفقیت‌های شخصی و حرفه‌ایمون هم داشته باشه. چون وقتی ما یه شخصیت مثبت داریم، علاوه بر اینکه به خودمون کمک میکنیم که شادتر و موفقتر زندگی کنیم، همینطور باعث میشیم که دیگران هم دوست داشته باشن که با ما ارتباط داشته باشن. اتفاقا هرالد مکمیلان در این مورد یه حرف خیلی قشنگی میزنه. میگه این شخصیت ماست که سرنوشتمون رو میسازه. حالا من میخوام تو این ویدیو 7 کلیدو که برایان ترسی خیلی روش تاکید میکنه برای اینکه ما بتونیم یه شخصیت مثبت و تاثیرگذار برای خودمون بسازیم و براتون معرفی میکنم. اولین قدم اینه که نگرش مثبت رو تمرین کنیم. در واقع این افکار و احساساتمون هستن که تعیین کننده نگرش ما هن. و اگر که ما توی زندگیمون دنبال موفقیت هستیم، باید دیدگاه مثبتی نسبت به خودمون و دیگران داشته باشیم. باید تا میتونیم از افراد منفی دوری کنیم و به جای اینکه روی مشکلاتمون متمرکز بشیم، روی راه حل‌ها تمرکز داشته باشیم. برایان معتقده که تو قدم دوم ما باید بتونیم یه تصویر ذهنی مثبتی از خودمون بسازیم. وقتی ما یه تصویر ذهنی مثبتی از خودمون میسازیم، میتونه روی عملکردمون، روی اعتماد به نفسمون، حتی روی عزت نفسمون تاثیرگذار باشه. و اون توصیه میکنه که بهتره ما همیشه خودمون رو فردی موفق، قوی و با ارزش توی زندگی ببینیم. و اینکه ما بتونیم با خودمون یک گفتگوی مثبت داشته باشیم درون ذهنمون، در واقع سومین قدم رو برای شکل گیری یک شخصیت مثبت برمیداریم. همونطور که میدونید کلماتی که ما در گفتگوی درونی با خودمون در واقع به کار میبریم، باورهای ما را شکل میده و میتونه این باورها به مرور زمان با تکرار و عادت تغییر بکنه و از سمت باورهای منفی به سمت باورهای مثبت پیش بره. مثلا برایان ترسی معتقده کلمات یا جمله هایی مثل این که من توانمندم، من با ارزش هستم، من موفق میشم، میتونه باورهای ما رو به شکل معجزه آسایی از سمت باورهای منفی به سمت باورهای مثبت تغییر بده. چهارمین کلیدی که میتونه به شما کمک کنه تا یه شخصیت در واقع مثبت و تاثیرگذار باشید، اینه که با افرادی ارتباط برقرار کنید که روی شما تاثیر مثبت میذارن. همونطوری که میدونید افرادی که ما باهاشون ارتباط برقرار میکنیم تاثیر زیادی روی افکار و احساساتمون دارن و ما همیشه میانگین کسایی میشیم که باهاشون ارتباط داریم. پس تا اونجایی که میتونیم باید از افراد منفی و بدبین دوری کنیم و با افرادی ارتباط برقرار کنیم که حمایتگرن، الهام بخشن و تاثیرات مثبت روی ما میذارن. یه قدم پنجم برای اینکه بتونید یه شخصیت مثبت و تاثیرگذار داشته باشید، باید بتونید احساسات و واکنش هاتون رو کنترل کنید. و در واقع یه شخصیت مثبت کسیه که بتونه احساسات خودش رو کنترل کنه و حتی تو شرایط سختم بتونه آرامش خودش رو حفظ کنه. و برای اینکه یک شخصیت مثبت داشته باشید، بهتره توی شرایط منفی تا اونجایی که میتونید واکنش هیجانی انجام ندید و سعی کنید با چند لحظه صبر کردن یه پاسخ منطقی و قابل قبول بدید. ششمین کلید داشتن شخصیت مثبت
در واقع هدف گذاری و انگیزه داشتنه. اینو باید بدونید کسایی که توی زندگیشون هدف دارن در واقع اینا کسایی هستن که همیشه انگیزه لازم برای ادامه زندگی رو دارن. چون هدف داشتن تو زندگی به ما کمک میکنه که راه درست رو پیدا کنیم. در واقع به ما انگیزه میده که در جهت درست و در راه درستی قدم برداریم. و برایان ترسی معتقده که برای اینکه ما بتونیم به اهدافمون برسیم باید حتما اونا رو کاغذ بنویسیم تا بتونیم برنامه ریزی کنیم و در جهتشون عمل کنیم. آخرین و مهمترین کلیدم مسئولیت پذیر بودن و عملگرا بودن ماست. برایان معتقده که افراد مثبت خودشون مسئولیت زندگیشون رو قبول میکنن و مسئولیت زندگیشون رو گردن خودشونه و دیگران رو بابت چیزای اشتباهاتشون سرزنش نمیکنن و اصولاً به جای که بهانه تراشی کنن روی کارهای تمرکز میکنن که بتونن اونا رو انجام بدن. در واقع میان عملگرا رفتار میکنن، یعنی کارهایی رو برای خودشون انتخاب میکنن که بتونن روشون تمرکز کنن و به اونها عمل کنن. اما چیزی که من میخوام بهتون بگم و خودم به این نتیجه رسیدم اینه که هیچ کدوم از این کلیدا به تنهایی نمیتونن از ما یه شخصیت سالم و تاثیرگذار بسازن. و برای اینکه ما بتونیم یه شخصیت مثبت، موفق و تاثیرگذار داشته باشیم، باید بتونیم همه این ویژگی‌ها رو با هم و در کنار هم هر روز تمرین کنیم و تو شرایط مختلف ازشون استفاده کنیم. پس بهتره همین امروز شروع کنیم و یه قدم کوچیک به سمت داشتن یه شخصیت مثبت و تاثیرگذار برداریم. و مثل همیشه اینو یادتون باشه که هر قدم کوچیکی که برمیدارید خودش آغاز یه تغییر بزرگ توی زندگیتونه.